درود دوستان، امیدوارم خوب باشید. امروز اومدم راجع به گفته‌های 1.5 سال پیش خودم و خیلی دوستانی که دارن مبارزه میکنن صحبت کنیم. خاطرم هست که از 1 سال پیش گذشته ما یه موردی رو همیشه تاکید داشتیم روش و گفتیم که اگه جمهوری اسلامی بخواد ضربه بخوره با دقیقا مثل خودش رفتار کرد. اگه خاطرتون باشه همیشه اشاره کردیم که اگه دوستانی که دارن کف خیابون مبارزه میکنن و تیمای بزرگی دارن تو ایران عزیزمون، به یه سری نکات حتما باید توجه داشته باشن. مهمترین بخش توجه اون نکات اینه که لطفاً برید از سریال‌های جمهوری اسلامی که درست میکنه نگاه کنید و بیشتر توجه کنید. زمانی که تو سریال‌های خودشون اشاره میکنه که بازاریان نقش مهمی در شورش 57 داشتن، یعنی داره به درستی راهو به ما نشون میده، ولی ما انگار حواسمون نیست. خیلی از دوستان میگن که اعتراضات مدنی جوابگوه. به قول شاه خوبان بله جوابگوه، ولی کل جامعه، نه اینکه قشر ضعیف و متوسطی که الان نداریم انجام بدن، ولی اون 250,000 خانواده‌ای که در ایران دوست ندارن قشر ضعیف و متوسط رشد کنن مسلما انجام نمیدن. پس ما چیکار باید بکنیم؟ به نظر 3 اصل مهم داره. اون 3 اصل مهم اینه: 1. ماشین سوخت جمهوری اسلامی. 2. بازار. 3. ادارجات دولتی. حالا رو این 3 مورد با هم بیشتر آشنا میشیم. بحث بازار که پیش میاد تو شورش 57 دهه 50 آقایی بود به نام آقای دستمالچی که تمام هزینه‌های خمینی رو پرداخت میکرد بابت هواپیماش، مسکنش، هر احتیاجاتی که ایشون داشتن. شما دقت بکنید لطفاً، بازاریان نقش بزرگی دارن. چرا نقش بزرگی دارن؟ چون تمام رئیس اصناف بازاریان با جمهوری اسلامی دارن همکاری میکنن و آدمای خودشونو چیدن دور خودشون. پس وقتی شما ضربه بزنی به بازار، مغازه‌های کوچیک تو سطح شهر یا سوپرمارکت‌های بزرگ تو سطح شهر دیگه اجناسی ندارن برای فروش. شما نمیتونی به مردم بگی تحریم بشید، ولی تحریم کنید، ولی اینکه بیاین سوپرمارکت‌های بالای شهر یا جای وسط شهر رو بیاید تحریم کنید، در صورتی که بالایی میاد خرید میکنه، اصلا براش مهم نیست. وسط شهر پایین شهری که مشکل داره. ولی وقتی به صورت درست کار انجام بدی، اینه که شما وقتی بازاری اصلی رو بزنی، اون دیگه جنس نداره حتی به اون بالا شهریه بده. پس شما برگه برنده رو تو بازار میتونی اینجوری داشته باشی. میرسیم به ماشین سوخت. ماشین سوخت وقتی شما میگید که تحریم کنید بچه بنزین نزنید، ما افرادی داریم به خاطر یه باک بنزین میرن صف میایستن، فکر میکنن یه باک جلوتر از من و شمان، یه باک بنزین جلوتر از ملت ایرانن. اینا افراد خودشونن یا یه بخشی از جامعه هم هستن. پس دوستان، ماشین سوخت که سوخت میرسونه به جمهوری اسلامی، اگه زده بشه، اگه جلوش گرفته بشه، پمپ بنزین نداره به مردم بده. اونجا دیگه فرقی نمیکنه شما پایین شهر باشی بالای شهر باشی، همتون توی یه سطح میشه. وقتی میگیم توی یه سطح باشید، به بابت اینه که تا زمانی که اون بالایی درد رو احساس نکنه نمیاد کنار تو بیسته. اون بالایی داره لذت زندگی رو میبره، دوست نداره تو پیشرفت کنی، چون امکانات خوب هست، پاسای
اقامت‌های کشورهای دیگه هست، ویلای آنچنانی هست، ویلایی که صحبت 1500 میلیارد تومنه. چجوری این پولا رو به دست میارید؟ چقدر تحصیلات دارید؟ از کجا اومدید واقعا؟ چقدر سابقه کار دارید؟ طرف تو 5 سال سوپر میلیاردر ایران میشه، بس یه جای کار میلنگ. این بابت ماشین سوخت. و میرسیم به ادارجات دولتی. دوستان عزیز، ادارجات دولتی وقتی میگیم ثبت اسناد ایران، دادگستری، 2 تا از جاهای مهم جمهوری اسلامی، خیلی خوبه که ضربه بخوره. چرا باید ضربه بخوره؟ منی که 50 تا سند از خودم دارم، ملکای آنچنانی دارم، درسته تو سیستم سیو شده و میتونن دوباره برش گردونن، ولی فردای آزادی همین افرادی که 50 تا سند دارن، 100 تا سند دارن، میان که سنداشون رو به سند پادشاهی، سند دولت رسمی آینده ایران داشته باشن. وقتی میان طرف میگه من 100 تا سند دارم، این پلاک ثبتی، این پلاک ثبتی، اونجاست که باید استعلام بشه دیگه. شما این از کجا آوردید؟ 100 تا زمین داری، 200 تا خونه داری. دوستان اگه میخواید مچ اینا رو بگیرید، باید به ادارجات دولتی جمهوری اسلامی ضربه بزنید. باید ضربه بزنید. و میرسیم به بخشی که خیلی خیلی حواسمون نیست. دادگستری که خیلی از جوانای بیگناه ما رو زیر خاک کرد، پرپرشون کرد، حکمای ناعادلانه داد و این چیزیه که باید ضربه بخوره. اگه میخواید فردای آزادی همه اینا به روز بشه و بدونیم تو کشور چجوری میتونیم آمار بگیریم، برای خودمون خرابش میکنیم و خودمون درستش میکنیم. من اشاره میکنم به رهبر خودشون، رهبر شورشیان 57. خمینی مگه نگفت؟ فیلماش هم هست، به آتش بکشید. درسته؟ میگفت به آتش بکشید. و امروز که تاریخ به ما دوباره ثابت کرده، خودشون ادعا میکنن سینما رکس آبادان آتیش زدن، خودشون ادعا میکنن کجا رو آتیش کشیدن. پس دوستان تا زمانی که هرج و مرج پیش نیاد، اتفاق رخ نده، دوستان نمیتونن کنار هم بایستن. مثالش به اینه، شما وقتی تو محلتون یه خونه آتیش میگیره، یه خونه اتفاقی براش میفته، کل محل میرزه بیرون. بس اگه میخوای جمعیت رو بکشی بیرون، خودت فکر کن که چجوری میتونی این جمعیت رو بکشی بیرون. ایده از خودت باشه، نه به حرف من کوروش قرار گوش بده، نه به حرف کسی دیگه. خودت بشین با تیمت تصمیم بگیر که چه حرکتی درسته و چه حرکتی میتونی برای آینده ایران انجام بدی. همه ما تو سرنوشت ایرانمون سهیمیم، همه ما تو تاریخ ثبت میشیم که چه کارهایی انجام دادیم. بس لطفاً دست به کار شید. بابت بازار یک بار دیگه میگم، تو سریالاشون ببینید. اگه سریالی بود که به اسم خاتون، اگه اشتباه نکنم، کسی که میرفت انبارا رو خالی میکرد میآورد برای مردم، اون موقع اسمش بود رابین هود. الان چرا به دوستایی که میتونن این کار رو انجام بدن میخواین بگید دزد سارق؟ نه عزیز من، نه دزدن بچه‌ای که برای مردم کار میکنن، نه سارقن، نه اختلاسگرن. اختلاسگرای واقعی شماهایی که پول ملت رو بردید، خاکش رو بردید، ناموسش رو بردید. بس تا جایی که میتونید تو این 3 اصل حرکت کنید. بازار نقش مهمی داره. دوم سوخته. لطفاً بیشتر فکر کنید. این ازتون خواهش میکنم. و بخش آخر صحبتم اینه که دوستای عزیز، انقلاب از خونه خودت شکل میگیره. بشین با خانواده صحبت کن، سطح توقعت رو ببر بالا. چه انتظاراتی از آینده ایران داری، دولت آینده ایران داری، و بدون چه میخوای، حق حقوقت چیه. مسکن، بیمه،
حقوق بیکاری، اینا حقوق قانونی شماست. بگرد دنبال اون چیزایی که باید به دست بیاری. و یه چیزی هم یادمون باشه، فردای آزادی ایران دولت برای مردم کار میکنه، نه مردم برای دولت. موظفن بهترین قانونا، موظفن بهترین امکانات برای مردم ایران فراهم کنن. بس لطفاً بیشتر توجه کنید به این داستان و اون 3 اصل رو فراموش نکنید. سپاس از مهرتون. امیدوارم که زودی زود کنار هم در میدون شهریار ایران عزیزمون جشن بزرگ آزادی بگیریم. ما پیروزیم چون حق با ماست. مثل همیشه پاینده ایران، جاوید شاه خوبان. فراموش نکنید جاوید شاه خوبان تنها کسیه که میتونه به ما اقتدار، آزادی، آسایش و آرامش برگردونه. پاینده ایران، جاوید شاه خوبان.